مجلات رو از لحاظ دسترسی به دو دسته تقسیم میکنیم. اینم میخوام بهتون یاد بدم که اگه جایی رفتی بلد باشید، یکی مجلات با دسترسی آزاده، یکی مجلات با دسترسی محدود. مجلاتی که با دسترسی آزادن تحت عنوان اوپن اکسس میشناسن و اونا نان اوپن اکسس میشناسن. حالا داستان این به دست مجله اینجوریه که مجلاتی که اوپن اکسس هستن مبلغی رو بعد از اینکه مقاله شما تایید شد، شورای داوری و سردبیر تایید کرد، مبلغی رو از شما میگیرن و به خاطر گسترش علمی مقاله شما رو در دسترس همگان قرار میدن و معمولا خوانندگانی که در موتورهای جستجو به دنبال مقاله هستن به طور رایگان مقالات رو دانلود میکنن که کاری بسیار پسندیده و یک سبک بسیار خوبیه در بین علما و دانشمندان که میتونن مقالات علمی رو به صورت رایگان دریافت کنن. ولی نقطه ضعف مجله اینه که برنویسنده فشار وارد میشه چون مبلغی رو بپردازه و معمولا مبلغ بعضی موقع مجله زیاد میگیرن که این به دانشجو تحصیل تکمیلی سخت میگذره. مجله بعدی که دسترسی محدود، معمولا وقتی که مقاله شما فرستاده شد تیم داوری تایید کرد و به تایید سردبیر رسید، پولی از شما دریافت نمیکنن ولی مقالات رو در سایت میفروشن به خاطر اینکه بتونن به حیات اقتصادی خود رو ادامه بدن. البته اونم کار اشتباهی نیست. اونم تنهایی که داریم اینه که خواننده ای که در موتور جستجو میکنه به مقاله شما میخوره و با مقاله شما برخورد میکنه، باید مقاله شما رو خریداری کنه که اینم بعضی از خواننده ها تمایل ندارن که مقاله رو خریداری کنه، مخصوصا در کشورهایی که از قدرت اقتصادی پایینی برخوردن. پس مجلات رو از لحاظ دسترسی به دسترسی آزاد و دسترسی محدود تقسیم بندی کردم که اینم هم به شما یاد دادم که اگه جای رفتین فرق بین مجلات اوپن اکسس و غیر اوپن اکسس رو بدونید. و بعد اینکه علاوه بر اینکه مجلات رو شما رصد می‌کنید و انواع مجلات رو آشنا شدید، باید بدونید که کدام مجلات از اعتبار علمی بالایی در اشتی شما برخوردارن و کدام مجلات از اعتبار پایینی برخوردارن. البته فیلم‌های بعدی من اگه دنبال کنید من به شما یاد میدم و تکنیک‌های به شما یاد میدم که تشخیص بدین کدام مجلات از اعتبار بالاتری.